تصمیم بیش از آن که میان مرگ و زندگی باشد، بین مرگی ناگهانی و مرگی انتخابی بود. با چنین میراث خانوادگی بدون شک او در هر صورت می‌مرد. دست چپ او، همان دست گناهکار، حالا باید انتخاب می‌کرد که چگونه و چه وقت. به یاد تکه کاغذی که لای شکاف دیوار آرامگاه التیرادیتو پنهان کرده بود افتاد. روی آن نوشته بود: مرا ببخش، فقط در صورت نابودی گذشته میتوانم به زندگیم ادامه بدهم. دوستان گل رادیو شبانه سلام. با یک قسمت دیگه کنارتون هستم از رمان حرامزاده استانبولی. امیدوارم تا اینجا از شنیدنش لذت برده باشید. با من لیلی توی کانال رادیو شبانه برای شنیدن ادامه این رمان همراه باشید. از من و کانال خودتون حمایت کنید. این کانال رو و ویدیو رو به دوستان خودتون هم پیشنهاد بدید. فصل 17 برنج. روز و مصطفی 2 روز اول اقامت در استانبول را به خوردن گذراندند. سر سفره باید به سوالات جور و جور اعضای خانواده کازانچی پاسخ می‌دادند. زندگی در آمریکا چطور است؟ به راستی در آریزونا بیابان وجود دارد؟ راست است که آمریکایی‌ها برای شرکت در مسابقات لاغری تلویزیونی پرس‌های بزرگ فست فود می‌خورند؟ شوی کارآموز در آمریکا از نمونه ترکیش بهتر است؟ و سوال‌هایی نظیر این. به دنبالش یک رشته سوال خصوصی می آمد. چرا بچه مشترکی ندارید؟ چرا زودتر به استانبول نیامدید؟ چرا می خواهید اینقدر زود بروید؟ چرا؟ سوالات تأثیرات کاملا متفاوتی بر زن و مرد می گذاشت. به نظر می رسید که برای روز این بازپرسی اصلاً مهم نیست. اگر هم اهمیتی داشت به این دلیل بود که در مرکز توجه قرار می گرفت. برعکس، مصطفی در حالی که کم کم در خود فرو می رفت، ساکت و ساکت تر می شد. کمتر حرف می زد و بیشتر اوقات روزنامه های ترکی می خواند. هم سنتی و هم مدرن. انگار می خواست کشوری را که ترک کرده درک کند. گاه و بیگاه سوالاتی در مورد سیاست این یا آن جناح می پرسید و از طرف کسی که تصادفاً خبر داشت پاسخی دریافت می کرد. با اینکه مصطفی روزنامه‌خوان حرفه‌ای به شمار می‌رفت، اما هیچ وقت اینطور به سیاست علاقه نشان نداده بود. به نظر می‌رسد که حزب حاکم محافظه‌کار دارد قدرتش را از دست می‌دهد. در انتخابات آینده چقدر شانس برای برنده شدن دارد؟ ننه کلثوم به جای پاسخ غر زد: راهزن، دار و دسته متغلبین هستند. روی زانویش یک طبق پر از برنج بود که داشت پیش از پختن پاک می کرد. تنها کاری که بلدند وعده دادن به مردم است و بعد از انتخاب شدن از یاد بردن قولهایی که داده بودند. مصطفی از روی نیمکت کنار پنجره نگاهی به مادر انداخت. اپوزیسیون چه؟ سوسیال دموکرات ها؟ پاسخ رسید: مثل هم دیگرند. دار و دسته دروغگوها. همه سیاستمداران فاسدند. خاله فریده خود را وارد بحث کرد: اگر ما زنان بیشتری در مجلس داشتیم اوضاع عوض می شد. او تیشرت آی لاب آریزونای سوغاتی روز را به تن داشت. خاله جوریه گفت: مامان راست می گوید. اگر از من بپرسید تنها تشکیلات مورد اعتماد ارتش است. خدا را شکر که ما ارتش ترکیه رو داریم. اگر نداشتیم... خاله فریده حرفش را برید: بله، اما باید ما زنها رو هم در ارتش بپذیرند. من فوری ثبت نام می کنم. آسیا از ترجمه گفتگو برای روز و آرمانوش که کنارش نشسته بودند دست برداشت و با خنده به انگلیسی گفت: یکی از خاله هایم فمینیست و دیگری وفادار به ارتش است. به خوبی با هم کنار می آیند. چه دیوانه خانه است. ننه کلثوم یک دفعه با نگرانی به سمت پسرش برگشت: عزیزم،
کار تو چه می شود؟ کی به خدمت سربازی می روی؟ روز که علیرغم ترجمه مداوم دنبال کردن گفتگو برایش دشوار بود، به سمت شوهرش برگشت و چشمک زد. مصطفی گفت: نگران من نباش. اگر مبلغ مورد نظر را بپردازم و ثابت کنم که محل زندگیم جای دیگری غیر از ترکیه است، نباید خدمت سربازی معمولی را بگذرانم. فقط 1 ماه آموزش مقدماتی و بعد معاف. همین. یکی پرسید: برای این کار شرط سنی وجود ندارد؟ مصطفی پاسخ داد: چرا؟ حتما. آموزش مقدماتی را باید تا سن 41 سالگی انجام داد. ننه کلثوم گفت: یعنی در همین امسال؟ تو حالا 40 سال؟ خاله زلیحا که آن طرف میز نشسته بود و داشت به ناخنش لاک آلبالویی براق میزد، سرش را بلند کرد و نگاه گذرایی به مصطفی انداخت و یک دفعه با لحنی زهرآلود گفت: چه سن سرنوشت سازی؟ پدرت هم درست سر وقت فوت کرد. پدر او هم همینطور و پدر بزرگش. تو باید حالا که 40 ساله شدی خیلی نگران باشی برادر عزیز. در 2 قدمی مرگ. سکوتی که پس از آن ایجاد شد چنان کشنده بود که آسیا برخلاف میلش به لرزه افتاد. ننه کلثوم که طبق برنج را هنوز در دست داشت برخاست. چطور به خودت اجازه می دهی با او اینطور حرف بزنی؟ خاله زلیحا شانه بالا انداخت. من هر چه دلم بخواهد و به هر که دلم بخواهد می گویم. ننه کلثوم با صدایی گرفته و سخت نفس زنان گفت: باعث آبروریزی هستی دختر. فوراً خانه مرا ترک کن. خاله زلیحا که هنوز 2 از ناخن‌هایش لاک نداشتند، برس را توی شیشه کرد و گذاشت همانجا بماند. صندلی‌اش را عقب کشید و از اتاق بیرون رفت. 3مین روز دیدار را مصطفی ظاهراً به دلیل بیماری در اتاقش گذراند. تب داشت. تبی که نه فقط روی انرژی بلکه بر توانایی سخن گفتن او هم تأثیر گذاشته بود، چون به شکلی غیر عادی ساکت شده بود. به نظر می آمد لاغر شده است. لبهایش خشک و چشمانش پر از خون بود، در حالی که نه گریه کرده بود و نه مست بود. ساعتها به پشت دراز کشید و اشکال بی‌معنایی را که از چربی و گرد و غبار بر سقف پدید آمده بود تماشا می کرد. در همان زمان روز، آرمانوش و 3 خاله مشغول استانبولگردی بودند. مقصدشان به طور عمده مراکز خرید بودند. آن شب همگی زودتر به رخت خواب رفتند. مصطفی همانطور که به موهای بلند زنش دست می کشید در گوشش پچ پچ کرد: روز عزیزم. همین موهای روشن و صاف به او آرامش می داد. با ظرافت میان او و خانواده موسیاه و گذشته موسیاهیش می افتاد. زن با تن نرم و گرمش به او چسبیده بود. روز، اصلم ما باید به خانه برگردیم. بیا بلیط‌هایمان را برای فردا بگیریم و برویم. روز خمیازه‌ای کشید و مفاصل دردناکش را از هم باز کرد. دیوانه شده ای؟ من هنوز درگیر حوادث پرواز زدگی هستم. لباس خواب ساتن دست دوزی شده را که امروز از بازار بزرگ خریده بود به تن داشت و به نظر خسته می رسید. بیش از پرواز زدگی حرص خرید خسته‌اش کرده بود. چرا اینطور بیقراری؟ طاقت تحمل خانواده‌ات را برای چند روز هم نداری؟ لحاف نرم را تا چانه‌اش بالا کشید و در گرمای رخت خواب پستانش را به او چسباند و انگار بخواهد پسر بچه‌ای را آرام کند، دستش را نوازش کرد و بوسه‌ای نرم روی گردنش گذاشت. اما وقتی خواست به سمت دیگر برگردد، او که تشنه نوازش بود تقاضای بیش از آن کرد. روز گفت: رو به راهی؟ بدنش برای لحظه‌ای کوتاه جمع و نفسهایش تندتر شد، اما فوراً به حالت عادی برگشت.
متاسفم، خیلی خستم عزیزم. فقط 5 روز مانده و بعد به خانه برمیگردیم. در پی آن چراغ خواب سمت خودش را خاموش کرد و در عرض 1 دقیقه به خواب رفت. مصطفی که بر اثر تحریک حواسش پرت شده بود، در نور کدر بی حرکت دراز کشیده بود و به نظر می رسید که تمام بدنش منقبض شده است. با اینکه پلکش سنگین شده بود، اما به هیچ وجه نمی توانست بخوابد. مدتی بی حرکت سر جایش بود تا صدای چند ضربه به در را شنید. بله. لای در باز شد و 1 لحظه بعد خاله بانو پا به اتاق گذاشت و با صدایی نامطمئن و گرفته پرسید: می توانم بیایم داخل؟ وقتی صدایی که می شد به حساب تایید گذاشت را شنید، با احتیاط به اتاق خزید. پاهای برهنه‌اش در فرش ضخیم چند قدم رفتند و بعد ایستادند. روسری قرمزش درخششی اسرارآمیز داشت و خطوط تیره زیر چشم به او جلوه‌ای جادویی میداد. به زمزمه گفت: تو تمام روز نیامدی پایین. میخواستم فقط حالت را بپرسم. و نگاهش به روز بود که بالش را بغل کرده و در آن سوی تخت خواب در خواب ناز بود. مصطفی نگاهی به او انداخت و به سرعت رو برگرداند. حالم خوش نبود. خاله بانو گفت: بیا برادرم. و 1 کاسه آشوره را که با دانه‌های فراوان انار تزیین شده بود به سمتش دراز کرد. میدانی که مامان 1 دیگ بزرگ برایت پخته. بر چهره جدیش ردی از لبخند ظاهر شد. البته او آشپز بوده، اما تزیین کاسه کار من است. مصطفی به تته بته افتاد. آه ممنون، لطف کردی. و عرق سردی از پشتش به پایین سرازیر شد. همیشه از خواهر بزرگش می ترسید. همیشه وقتی نگاه پرسجوگر بانو را بر خود احساس می کرد، زبان بازی از یادش می رفت. بانو با این که می توانست دیگران را بسنجد، اما همیشه برای همه موجودی غیر قابل فهم باقی ماند. درست نقطه مقابل روز بود. صراحت و بی‌پردگی جزو نقاط قدرتش به حساب نمی آمد. به کتابی اسرارآمیز شباهت داشت که با الفبایی نامفهوم نوشته شده باشد. مصطفی هرچه هم که سعی می کرد تا در خطوط چهره او چیزی ببیند، از صورتی که احساس صاحبش را نشان نمیداد، سر در نمی آورد. به همین دلیل به خود فشار آورد تا هنگام گرفتن کاسه آشوره چهره سپاسگزاری داشته باشد. سکوت پس از آن سنگین و غیر قابل درک بود. مصطفی تا به حال سکوتی چنین شکنجه‌بار را تجربه نکرده بود. روز انگار که کسی مزاحم خوابش شده باشد غلط زد، اما بیدار نشد. در زندگی مصطفی لحظات زیادی وجود داشت که او یکباره این نیاز را در خود احساس کرده بود که نزد زنش اعتراف کند و بگوید آن که او میشناسد تمامی مصطفی نیست. اما در کل راحت تر بود که مردی بی گذشته باشد. مردی با انکاری نهادینه. فراموشی او اگر نگوییم حساب شده، اما کاملا آگاهانه بود. از 1 طرف در مغزش دری بود که صاف و ساده نمیخواست بسته شود و از همانجا بود که همیشه چند خاطره موفق به فرار می شدند. از سوی دیگر نیاز داشت آنچه را که ادراکاتش سعی در پاک کردنش داشتند افشا کند. این 2 جریان متصل به هم در تمامی زندگی پا به پایش آمده بودند. میدانست حالا که دوباره به خانه کودکی برگشته و خود را زیر نگاه تیزبین و پرسشگر خواهر می‌بیند، حتما یکی از این جریان‌ها قدرت خود را از دست خواهند داد. میدانست که اگر حتی 1 روز بیشتر اینجا بماند، شروع به یادآوری خواهد کرد و خاطره از پس خاطره خواهد آمد. درست در لحظه‌ای که پا به خانه دوران کودکی گذاشت، طلسمی که در تمام این سالها او را در برابر حافظه خودش حفظ کرده بود، قدرتش را از دست داد. حالا چطور می توانست به فراموشی خود ساخته پناه ببرد؟
مصطفی با نفسهای بریده پسر بچه‌ای که همین حالا یک فصل کتک خورده گفت: میخواهم چیزی از تو بپرسم. یک کمربند چرمی با سگک مسی. مصطفی در دوران بچگی با خود قرار گذاشته بود گریه نکند، حتی یک قطره اشک نریزد، اما همانقدر که به خوبی یاد گرفته بود اشکهایش را نگه دارد، در کنترل نفسهای بریده‌اش ناتوان بود. چقدر از این نفسها بدش می آمد. دست و پا زدن برای هوا، دست و پا زدن برای جا، دست و پا زدن برای محبت. یک لحظه سکوت کرد تا افکارش را مرتب کند. چیزی هست که از مدتها پیش دارد آزارم می دهد. در صدای غالباً آرامش رد نامحسوسی از ترس احساس می شد. مهتاب از لای پرده به اتاق نفوذ کرده و بر فرش نفیس ترکی طرح دایره کوچکی انداخته بود. نگاه مصطفی وقتی سؤالش را مطرح کرد روی همین دایره متمرکز شده بود. پدر آسیا کجاست؟ مصطفی به موقع به سمت خواهر بزرگ برگشت و اثر سؤال را در چهره او دید. اما بانو به موقع خود را جمع و جور کرد. وقتی که در آلمان مامان را دیدم به من گفت که زلیحا از مردی که مدت کوتاهی نامزدش بوده باردار شده، ولی مرد او را ترک کرده است. بانو حرفش را برید. مامان به تو دروغ گفته. اما چه فرقی می کند؟ آسیا بدون آنکه پدرش را ببیند بزرگ شد. او نمیداند پدرش کیست. خانواده هم نمیداند. و با عجله اضافه کرد: البته بجز زلیحا. مصطفی ناباورانه پرسید: تو هم نمیدانی؟ من شنیدم که پیشگویی. فریده میگوید که یک جن بدذات را به اسارت گرفته ای تا همه اخباری که نیاز داری در اختیارت بگذارد. به نظر میرسد که مشتریانت از همه جا به سراغت میآیند. بعد میخواهی به من ثابت کنی که از موضوع به این مهمی بیخبری؟ جنها خبرش را به تو ندادند؟ خاله بانو به حرف خاتمه داد. چرا؟ گفتند. آرزو می‌کردم آنچه را که می‌دانم نمی‌دانستم. قلب مصطفی با شنیدن این حرف شدیدتر تپید. از ترس چشمانش را بست. اما حتی از پشت پلک‌های بسته هم می‌توانست نگاه نافذ بانو را ببیند و در کنارش یک جفت چشم تهی و وحشتناک که در تاریکی اتاق برق می‌زدند و خبر از فاجعه می‌دادند. همان جن بدذات بود، اما بیشتر به کابوس میمانست، چون وقتی مصطفی کازانچی چشمانش را باز کرد دید که دوباره او و زنش تنها هستند. اما کنار تخت یک ظرف آشوره بود. مصطفی به آن خیره شد. یک باره فهمید که چرا آنجاست و چه انتظاری از او می رود. تصمیم با خودش بود. با دست چپش. به دست چپ که در انتظار کاسه به انتظار بود نگاه کرد. به قدرتی که این دست داشت لبخند زد. می توانست این کاسه را بردارد یا کنار بزند. اگر امکان دوم را انتخاب می کرد، فردا صبح دوباره در استانبول چشم می گشود. سر میز صبحانه با بانو روبرو می شد و حرفی از گفتگوی دیشب به میان نمی آوردند. طوری برخورد می کردند که انگار این یک کاسه آشوره هیچ وقت به او تعارف نشده بود. برعکس، اگر امکان اول را انتخاب می کرد، دایره بسته می شد. چون به سن مردن برای مردان خانواده کازانچی رسیده بود، یک روز دیر و زود چیزی را تغییر نمی داد. مرگ به هر حال در 2 قدمی بود. در پس ذهنش قصه مردی جرقه زد که از دست عزرائیل به آن سر دنیا فرار کرد تا درست در همان جایی که قرار بود با او ملاقات کند. تصمیم بیش از آن که میان مرگ و زندگی باشد، بین مرگی ناگهانی و مرگی انتخابی بود. با چنین میراث خانوادگی بدون شک او در هر صورت می‌مرد. دست چپ او، همان دست گناهکار، حالا باید انتخاب می‌کرد که چگونه و چه وقت.
به یاد تکه کاغذی که لای شکاف دیوار آرامگاه التیرادیتو پنهان کرده بود افتاد. روی آن نوشته بود: مرا ببخش، فقط در صورت نابودی گذشته میتوانم به زندگیم ادامه بدهم. حالا احساس میکرد که گذشته برگشته و اگر قرار است بماند او خودش باید از بین برود. تمام این سالها عذاب وجدان مثل موریانه به جانش افتاده بود، بدون آنکه نمای ظاهری خراب شود. اما شاید دیگر حالا نبرد میان یادآوری و فراموشی به پایان رسیده باشد. مثل سطح دریا که در مد بالا می آید. اینجا و آنجا خاطرات سنگین گذشته پس از عقب نشینی آب به جا می ماندند. او کاسه عاشوره را برداشت، مصمم و در کمال هوشیاری شروع به خوردن و لذت بردن کرد. قاشق به قاشق و همه اجزای آن را. چقدر برای جدا شدن از گذشته و آینده راضی بود. جدا شدن از زندگی چه حال خوبی برایش ساخته بود. 1 دقیقه بعد از خوردن عاشوره تشنجی در قسمت پایین بدن پیدا کرد که نفسش را بند آورد. 2 دقیقه بعد دیگر نفسش بالا نیامد. به این ترتیب مصطفی کازانچی که هنوز 3 ماه مانده بود تا به 41 سالگی برسد فوت کرد. دوستان گل، خیلی دوست دارم که وقتی به اینجا رسیدین برام بنویسین که آیا حدس شما هم مثل من درست بوده یا نه. بریم فصل بعدی رو با هم گوش کنیم. فصل 18 سیانور. جسد را با صابون دافنه شستند که خوشبو پاکیزه و سبز بود، به سبزی چمن بهشت. جسد شسته و خشک شد و پیش از آن که کفنش کنند و داخل تابوت بگذارند، روی سنگ مسطح مسجد گذاشتند. برخلاف نظر بزرگان فامیل که اعتقاد داشتند همان روز باید مراسم خاکسپاری انجام شود، یک نعش کش پیدا کردند تا او را به امارت کازانچی برگرداند. نگهبان مسجد داد زد: نمی‌توانید جنازه را با خود به خانه ببرید. در مسجد را بست و به همه آنهایی که یک جوری با این قضیه مربوط می شدند اخم کرد. به خاطر خدا، بیچاره بو می گیرد. شما آرامشش را به هم می زنید. میانه به خاطر و شما چند قطره باران بارید. چند قطره مردد. انگار باران هم می خواست این وسط نقشی داشته باشد، اما هنوز تصمیمش را نگرفته بود. به نظر می رسید در این روز سه‌شنبه ماه مارس بدون شک ماهی که بیش از همه ماه‌ها متزلزل بود و به همین دلیل توازن همه را به هم می زد. یک بار دیگر عقیده‌اش را عوض کرده و خواسته بخشی از زمستان باشد. خاله فریده دماغش را بالا کشید و گفت: اما برادر نگهبان. و در جا مرد بیچاره را با خود به دنیای دیوانه‌های شیزوفرن کشید. ما او را به خانه میبریم تا برای آخرین بار تماشایش کنیم. میدانی برادر من سالها در خارج بود، طوری که ما چهرش را از یاد برده بودیم. بالاخره بعد از 20 سال به استانبول بازگشت و در 3مین روز اقامت آخرین نفسش را کشید. مرگش چنان غیرمنتظره بود که اگر خویشاوندان و همسایگان جسدش را نبینند باورشان نمی شود که مرده است. نگهبان با عصبانیت گفت: آه خانم جان، عقلت را از دست داده ای؟ چنین چیزی در مذهب ما وجود ندارد. امیدوار بود که فرمان را از دستش بگیرد. ما مرده هایمان را در معرض تماشا قرار نمی دهیم. چهرهش هنگام گفتن جمله بعدی به شکل محسوسی سخت شد. اگر همسایگان خواستند او را ببینند، باید به مزارش در گورستان سر بزنند. در همان حال که خاله فریده داشت در مورد این امکان فکر می کرد، خاله جوریه که کنارش ایستاده بود با ابروهای لنگه به لنگه به مرد همانطور نگاه می کرد که به شاگردانش سر امتحان شفاهی وقتی می‌خواست به آنها بفهماند که پاسخشان تا چه حد غیر منطقی است. خاله فریده که دوباره به دنیای واقعی برگشته بود، دنباله حرف را گرفت.
آخر برادر نگهبان، وقتی 2 متر زیر خاک است چطور او را ببینند؟ نگهبان مایوسانه ابروهای کلفتش را بالا کشید، اما از آنجایی که برایش روشن شده بود بحث با این زن به جایی نخواهد رسید، ترجیح داد حرفی نزند. خاله فریده آن روز صبح موهایش را مشکی کرده بود، آرایش روز عزا. با اطمینان سرش را تکان داد و اضافه کرد: خیالت راحت باشد. مطمئن باش که ما او را مثل مسیحی هایی که در فیلم ها نشان می دهند به معرض نمایش نخواهیم گذاشت. نگاه اخمالود نگهبان برای 1 دقیقه وحشتناک در سکوت کامل روی چشمان گردان و دستان ناآرام خاله فریده ثابت ماند. حالا دیگر کمتر از قبل عصبانی بود و بیشتر حیرت زده و مغشوش به نظر می رسید. انگار 1 دفعه برایش روشن شده بود که این زن دیوانه ترین موجودی است که در زندگی با او برخورد داشته. چشمان راسویی‌اش را در جستجوی کمک به اطراف چرخاند و چون کمکی نرسید به سمت جسد برگشت که با حوصله در انتظار نتیجه تصمیم آنها بود. بعد دوباره به سمت خاله ها برگشت، اما اگر هم در این چشم سرگردان یخبسته پیامی مخفی شده بود، کسی قادر به باز کردن رمز آن نشد. به جایش خاله جوریه 1 انعام چرب و نرم گذاشت کف دستش. به این ترتیب نگهبان پولش را برداشت و جنازه هم سهم خانواده کازانچی شد. به سرعت کاروانی از 4 ماشین پشت سر هم ردیف شدند. جلوتر از همه نعشکش، ماشینی به سبزی صابون، رنگی که نعشکش‌های مسلمانان باید داشته باشد، در حالی که برای اقلیت‌های مذهبی از جمله یهودیان، ارمنی‌ها و یونانی‌ها نعشکش سیاه در نظر گرفته شده. تابوت پشت وانتی که از 3 طرف بسته بود قرار گرفت و چون باید 1 نفر با مرده می رفت، آسیا داوطلب شد. آرمانوش که بهت را در چهرش می شد دید، دست آسیا را محکم گرفته بود، طوری که انگار با هم داوطلب شده باشند. راننده نعشکش که به شکل حیرت انگیزی شبیه نگهبان مسجد بود تذکر داد: هیچ زنی جلو کنار من نمی نشیند. شاید برادر بودند. یکی جسد را می شست، آن یکی می برد. شاید 3 هم در قبرستان منتظر باقی مراسم بود. خاله زلیحا از پشت سر گفت: چاره‌ای نیست. باید این کار را بکنید. در این خانواده دیگر مردی وجود ندارد. لحنش چنان سرد بود که نطق مرد کور شد. شاید فهمید که اگر واقعاً در این خانواده مردی وجود ندارد، همان بهتر که به جای این زن مینی ژوپوش ترسناک که توی دماغش هم حلقه کرده، دخترها را سوار کند. اینطور شد که مرد دست از اعتراض کشید و نعشکش به حرکت درآمد. درست پشت سر او تویوتای کرولای روز بود. وحشت او درست مثل ماشینش که هر بار پیش از ایستادن تکان سختی می‌خورد، قابل لمس بود. ماشین هر بار فقط 1 متر جلو می‌رفت، انگار سکسکه گرفته باشد و یا ترافیک سنگین ترسانده باشدش. به سختی میشد روز را با توجه به ترس فزاینده‌ای که حالا گریبانگیرش شده بود، پشت فرمان ماشین جیپ غول پیکر تصور کرد. زنی که در اتوبان‌های عریض آریزونا گاز میداد و میرفت، در خیابان‌های پر از دستانداز و مملو از ماشین استانبول آدم دیگری شده بود. راستش این که روز حالا چنان بهت زده بود که سرگردانی و حیرت به غم و غصه‌اش میچربید. 72 ساعت بعد از رسیدن به اینجا احساس میکرد که اشتباهی از لای سوراخی در فضا به جهان دیگر پرتاب شده. سرزمینی که هیچ چیز در آن عادی به نظر نمی رسید و حتی مرگ هم وقتی دقیق نگاه می کردی چیزی سورئال در خود داشت. کنار او ننه کلثوم نشسته بود که نمی توانست با عروس آمریکایی ارتباط برقرار کند. تازه با روز آشنا شده بود، اما حالا که عروس شوهرش را از دست داده بود نسبت به او احساس نزدیکی و همدردی داشت. البته بیشتر از همه دلش برای خودش می‌سوخت که پسرش را از دست داده بود.
روی صندلی عقب پتیتما نشسته بود. روسری فیروزه‌ای تیره که لبه‌اش با نوار مشکی دوخته شده بود بر سر داشت. از همان روز اولی که پای روز به استانبول رسید، وقت زیادی برای فهم این موضوع گذاشت که چرا بعضی از زنهای ترکیه روسری بر سر دارند و باقی نه. البته بعد از مدت کوتاهی دست برداشت. پاسخ این سوال را نمی‌توانست در دور و برش پیدا کند. چرا پتیتما که معلوم نبود چند سال از عمرش می‌گذرد روسری به سر می‌کرد و عروسش کلثوم بی حجاب بود و چرا فقط یکی از خاله‌ها حجاب داشتند و ستای دیگر نه؟ درک این نکته صاف و ساده از دایره فهمش فراتر بود. پشت سر تویوتا خاله زلیها با آلفا رومئو متالیک نقره‌ایش بود که 3 خواهر یک طوری در آن چپیده بودند. خاله جوریه سبدی روی پایش داشت که سلطان پنجم خود را در آن گلوله کرده بود. امروز به شکل عجیبی آرام بود. انگار مرگ یک انسان در وجود وحشی گربه‌ایش اثر داشته باشد. کنار آلفا رومئو یک فولکس قورباغه‌ای می‌رفت که آرام پشت فرمانش بود. با اینکه درست نفهمیده بود چرا خانواده کازانچی مردهشان را به خانه میبرند، اما این را میدانست که هیچ چیز خسته کننده تر از مخالفت با خاله ها نیست، مخصوصاً حالا که همگی با هم بودند. به همین دلیل تصمیم گرفت که سؤالی مطرح نکند. به همین دلیل با آنها به راه افتاد تا در این اوضاع آشفته مواظب عشقش باشد. در خیابانی شلوغ و سر چراغ قرمز 4 راهی در شیشلی، چند خیابان مانده به گورستان مسلمانان که نگهبان مسجد می‌خواست آنها را به آنجا بفرستد، تصادفاً پشت سر هم توقف کردند. درست مثل سربازان خط مقدم، گردانی سرکش که شوق جنگیدن داشتند ولی هدف مشترکی را دنبال نمی‌کردند. خاله فریده سرش را از پنجره بیرون آورد و به سمت چپ و راست تکان داد. ظاهراً از این که تصادفی حرکت مشترکی کرده بودند هیجان زده بود، حتی اگر به دلیل قرمز شدن یک چراغ باشد. روز به او محل نگذاشت و ننه کلثوم کسی بود که برایش دست تکان داد. پشت چراغ قرمز بعدی، آسیا که بین راننده و آرمانوش نشسته بود با دقت اطراف را برانداز کرد، اما خوشبختانه گمشان کرده بودند. برای یک لحظه به طرز بی‌شرمانه‌ای از نبود افراد خانواده کازانچی در دور و بر احساس آرامش کرد. البته اگر آن یکی را که پشتشان توی تابوت خوابیده بود در نظر نمی گرفتیم. همونطور داشتند در ترافیک سنگین، ژلاتینی و تا حدی منعقد شده که اینجا و آنجا به شکل غیرمنتظره‌ای باز میشد پیش میرفتند که یک باره کامیون سرخ رنگ کوکاکولا جلویشان ظاهر شد. بعد از سبز شدن چراغ سمت راستشان ردیفی از ماشین‌های طرفداران تیم فوتبال ظاهر شدند. به کلاه، شال، پرچم و حوله‌های تیمشان مجهز بودند. بعضی حتی موهایشان را هم به رنگ نماد تیمشان قرمز و زرد درآورده بودند. هواداران که حرکت آهسته ماشین‌ها ناامیدشان کرده بود، دچار بیحالی شده بودند. با هم حرف می‌زدند و گاهی شالگردن‌هایشان را از پنجره بیرون می‌آوردند و تکان می‌دادند. اما وقتی دوباره ماشین‌ها به حرکت درآمدند، با انرژی تازه‌ای شروع به سرود خواندن و شعار دادن کردند. چند لحظه بعد یک تاکسی که دور و برش پر از برچسب‌های جور و جور بود، با بی‌ملاحظگی خود را در فضای کوچکی که میان نعشکش و کامیون کوکاکولا ایجاد شده بود، جا کرد. راننده بغل دست آسیا با عصبانیت روی ترمز زد و فحش آبداری نثار تاکسی کرد. همانطور که آرمانوش داشت با حیرت به تاکسی نگاه می‌کرد و راننده فحش می‌داد، آسیا سعی داشت هر طور شده برچسب‌های دور و بر تاکسی را بخواند. میان آنها برچسبی رنگین کمانی کشف کرد که رویش نوشته بود: مرا احمق خطاب نکن، احمق‌ها هم دل دارند. راننده تاکسی مردی یغور با پوستی تیره بود که سبیل انقلابی خاکستری داشت و حدوداً 60 ساله به نظر می رسید. پیرتر از آن بود که در چنین شلوغ بازی‌های فوتبالی شرکت کند.
قیافه 100% سنتی مرد درست در مقابل شیوه رانندگی غیر متعارفش قرار داشت. از آن جالبتر قیافه مسافران و شاید دوستانش در تاکسی بود. مرد کنار راننده نصف صورتش را زرد و نصف دیگر را قرمز کرده بود. آسیا می توانست به وضوح چهرهش را از داخل نعشکش که درست پشت تاکسی در حرکت بود ببیند. چون مرد سر و نیمی از بالاتنه را از پنجره تاکسی بیرون آورده بود و با یک دست پرچم زرد و قرمزی را تکان میداد و با دست دیگر محکم صندلی جلو را نگه داشته بود. بالاتنه مرد به شکل ضربه‌ای خارج از ماشین تکان می‌خورد و پایین تنه داخل آن پنهان بود. به این ترتیب به نظر می رسید که مرد به طرزی جادویی از وسط به دو نیم تقسیم شده. آسیا حتی از دور هم می توانست دماغش را ببیند که بر اثر استفاده از الکل به رنگ سرخ تیره در آمده، طوری که توازن میان نیمه زرد و قرمز چهره به ضرر زرد به هم خورده است. تازه داشت فکر می کرد که کدام نوشیدنی آبجو، راکی یا هر دو با هم می تواند دماغ آدم را به این رنگ در بیاورد که پنجره عقب هم پایین کشیده شد و یکی دیگر از طرفداران طبلی را بیرون آورد و با دست دیگر به مسافران چسبید. در توافقی کامل دو هوادار نصف هیکلشان را از پنجره بیرون آورده بودند. انگار دو شاخه باشند که از سمت راست درخت تاکسی زرد بیرون زده باشند. بعد مرد جلویی چوبی در آورد و شروع به کوبیدن بر سر طبلی کرد که دیگری بیرون آورده بود. ناممکن بودن این کار به آنان انرژی جدیدی داد، چون همراه با طبل زدن سرود هم خواندند. در پیاده رو بعضی از عابران با حیرت به تماشایشان ایستادند و خیلی ها برایشان دست تکان دادند و با تمام قوا همراهشان دم گرفتند. بگذار زمین، آسمان، دریا صدایمان را بشنود. بگذار تمام دنیا زیر قدمهای سنگینمان بلرزد. آرمانوش با آرنج به پهلوی آسیا زد. چه می‌خوانند؟ آسیا اما نتوانست ترجمه کند، چون نگاهش روی پسر جوان لاغر و ژنده پوشی ثابت مانده بود که داشت با چسب داخل یک کیسه نایلون حال می‌کرد و در عین حال پاهای لخت و سیاه سوخته‌اش را با ریتم سرود تیم به زمین می‌کوبید. هر چند دقیقه یک بار می ایستاد، یک دماغ می کشید بالا و دوباره خودش را با ریتم سرود همراه می کرد. پژواکی ترسناک، کمی بعد از بقیه زیر قدمهای سنگین ما. در ضمن باقی هواداران هم پرچمها و حوله‌هایشان را از پنجره ماشین بیرون آوردند و با شادی به خواندن پرداختند. گاه یکی از تبالها یک لحظه صبر می کرد و بعد چوبش را مثل یک رهبر ارکستر به سمت فروشندگان دورگرد و آبرین می گرفت. انگار دارد همه را رهبری می کند. انگار تمام آشوب شهر نوازندگانش باشند. وقتی که نیمه اول سرود تمام شد، آشفتگی مختصری به وجود آمد. به نظر می رسید که بخش بزرگی از این مجموعه رنگارنگ بخش دوم سرود را نمی دانند. اما این موضوع مزاحم در همبستگیشان کوچکترین خللی ایجاد نکرد، چون دوباره از سر شروع کردند و این بار با سرزندگی و قدرت بیشتر خواندند. بگذار زمین، آسمان، دریا صدایمان را بشنود. بگذار تمام دنیا زیر قدمهای سنگینمان بلرزد. آنها در میان هرج و مرج و شلوغی در دریای زرد و قرمز از شاهراه می‌گذشتند. آرمانوش، آسیا و راننده در سکوت توی نعشکش نشسته بودند. نگاهشان روی تاکسی جلو ثابت مانده بود. به طرز خطرناکی چسبیده به آن می‌رفتند، طوری که آسیا لغزیدن قوطی‌های آبجو را از شیشه عقب تاکسی می‌دید. راننده نعشکش سکوت را شکست. نگاهشان کنید. آدم عاقل و بالغ اینطور رفتار می کند. پیش می آید یکی از هواداران فوت کند و بعد خانواده یا دوستان دیوانه‌اش
می‌خواهند که تابوت را با پرچم تیم بپوشانند و از من هم انتظار دارند این تابوت نفرت انگیز را به گورستان ببرم. از من بپرسید میگویم کفر محض است. باید قانونی باشد تا جلوی چنین مسخره بازی هایی گرفته شود. من عقیده دارم فقط روکش سبز برای روی تابوت باید مجاز باشد و دیگر هیچ. چه فکرهایی می کنند واقعا این آدم ها؟ اصلا مسلمان هستند؟ طرف مرده، حالا پرچم تیم فوتبال به چه دردش می خورد؟ شاید خدا برایشان در آن دنیا استادیوم ساخته باشد، یا شاید هم مسابقه فوتبال برقرار است. آسیا که نمیدانست چه جوابی باید بدهد، با ناراحتی سر جایش وول می‌خورد. بعد اما توجه راننده دوباره به تاکسی معطوف شد. گوشی همراه یکی از هواداران که از پنجره عقب سرش را بیرون آورده بود زنگ خورد. هوادار قوی هیکلی که با یک دست به ماشین چسبیده بود و با دست دیگر هنوز داشت تمام شهر را رهبری می‌کرد، خواست گوشیش را بردارد، اما یادش رفت که دست آزاد دیگری ندارد. تعادلش را از دست داد و در کنارش 2 چیز دیگر را، اول چوب طبل و بعد گوشی. هر دو درست جلوی ماشین نعشکش افتادند توی خیابان. تاکسی زرد فوراً ترمز کرد و وقتی نعشکش ایستاد، فاصلهشان از 1 تار مو هم کمتر بود. آسیا و آرمانوش بر اثر این توقف ناگهانی به جلو پرت شدند و هر دو با هم به تابوت که در پشت ماشین بود نگاه کردند. اتفاقی برایش نیفتاده بود. صاحب وسایلی که به زمین افتاده بودند با عجله و همچنان سرودخوانان با صورت زرد قرمزی که از شور و هیجان زیاد گل انداخته بود از ماشین پیاده شد. نگاهش را به ماشین عقبی انداخت، طوری که انگار بخواهد بابت این که همه را مجبور به توقف کرده عذرخواهی کند. تازه در آن حال فهمید که ماشین پشت سری نه یک ماشین معمولی بلکه نعشکش سبز صابونی است. نماد مرگ که مثل سایه‌ای ترسناک دنبال آدم می آید. مرد برای لحظه‌ای کشدار و ناراحت کننده سر جایش میخکوب شد. فقط وقتی ماشین‌های دیگر پر از هواداران سرودخوان از آنان جلو زدند و دوستش در تاکسی با بی‌صبری بر طبل کوبید به خود آمد. تلفن همراه و چوب را از خیابان برداشت. بعد از انداختن آخرین نگاه به نعشکش سر برگرداند و دوباره سوار تاکسی شد. این بار دیگر سرش را از پنجره بیرون نیاورد و با حالتی مغموم سر جایش نشست. آرمانوش و آسیا لبخند زدند. آسیا به راننده که تمام مدت این صحنه را با آنها تماشا می‌کرد گفت: به نظر می‌رسد که شغلتان طوری است که همه بیشترین احترام را برایتان قائلند. دیدن سایه‌تان هم می‌تواند سرسخت‌ترین و پرشورترین هوادار فوتبال را هم به وحشت بیاندازد. راننده پاسخ داد: نه، حقوق چندانی نمیگیرم. بیمه ندارم. حق اعتصاب و بازنشستگی که هیچ. قبلا راننده کامیون بودم. بار میبردم. زغال سنگ، نفت، گاز مایع، آب آشامیدنی. چیزی نبود که بار نزده باشم. بهتر از این کار فعلی بود؟ شوخی میکنی. معلوم است که بهتر بود. اینجا بار میزدی و میرفتی به شهر دیگر. آقا بالا سر نداشتی. کسی نبود که مجبور باشی تملقش را بگویی. اگر دلت میخواست میتوانستی کمی برای خودت بگردی. فقط باید مهلت را رعایت میکردی و بار را سر وقت تحویل میدادی. از این که بگذریم شغل تر و تمیز و مورد احترامی بود. جلوی هیچ کس هم نباید خم و راست میشدی. ترافیک سبک شد و راننده گذاشت روی دنده بالاتر. کمی بعد گردان هواداران به سمت ورزشگاه پیچیدند. آسیا خواست بداند چرا دست از شغلتان کشیدید؟ پشت فرمان خوابم برد. 1 دقیقه قبلش داشتم در جاده میرفتم و بعد یک دفعه چنان صدایی شنیدم که انگار قیامت شده باشد. وقتی که چشمم را باز کردم
خود را در آشپزخانه یک مسافرخانه سر جاده دیدم. آرمانوش به پچ پچ پرسید: چه میگوید؟ آسیا هم همانطور پاسخ داد: باور کن که هیچ علاقه‌ای به دانستن حرفایش نخواهی داشت. خب پس بپرس که روزانه چند تا مرده میبرد. وقتی که سوال را ترجمه کرد، راننده سری تکان داد. به فصل مربوط می شود. بهار بدترین وقت است. مردم زیاد نمی میرند. اما بعد تابستان که از راه می رسد، سرمان از همیشه شلوغ‌تر است. درجه حرارت که به 27 برسد دیگر قیامتی است. مخصوصاً پیرها مثل ملخ می میرند. در تابستان استانبولی ها دست دسته می میرند. به فکر فرو رفت و آسیا را با چالش ترجمه منطقی جمله آخر نطقش به حال خود گذاشت. بعد نگاه گذرایی به یک آبر اسموکینگ پوش انداخت که داشت با تلفن همراه به کسی امر و نهی می‌کرد. همه این پولدارها تمام عمرشان پول جمع می‌کنند. برای چه واقعاً؟ چقدر احمقند؟ مگر کفن جیب دارد؟ در پایان کار لباس همه مان همین چند متر چلوار است دیگر. همش همین. نه جامعه فاخری، نه زیب و زیوری. می توانی در قبر اسموکینگ یا لباس شب بپوشی؟ چه کسی آسمان را بالای سر این افراد نگه می دارد؟ آسیا جواب را نمی دانست و به همین دلیل هم اصلاً به آن فکر نکرد. اگر کسی آسمان را نگه ندارد، چطور می شود زیرش زندگی کرد؟ من که پایه و ستونی نمی بینم. شما می بینید؟ اگر خدا بگوید که دیگر آسمان را نگه نمی دارم، دیگر چه کسی می تواند در ورزشگاه فوتبال بازی کند؟ این سوال هنوز پا در هوا بود که پیچیدند و بالاخره به عمارت کازانچی رسیدند. خاله زلیها جلوی در ایستاده بود. چند کلمه‌ای با راننده رد و بدل کرد و انعامی کف دستش گذاشت. فولکس، آلفا رومئو نقره‌ای و تویوتا کرولا کنار هم ایستاده بودند. ظاهراً همه زودتر رسیده بودند. خانه پر از مهمان منتظر ورود جنازه بود. آرمانوش و آسیا وارد خانه‌ای شدند که جو غالب در دست زنان بود. با اینکه اغلب مهمانان در اتاق نشیمن طبقه اول جمع شده بودند، بعضی‌ها اجالتاً در اتاق‌های دیگر سرگرم بودند. در حال پوشک عوض کردن، مؤاخذه یک بچه بی‌تربیت، پشت سرگویی و غیبت و یا چون وقت عصر شده بود در حال نماز خواندن. دخترها چون نمی‌توانستند به اتاق خوابشان بروند، راهی آشپزخانه شدند. جایی که خاله‌ها به پچ پچ تراژدی شب قبل را تجزیه و تحلیل و در ضمن سینی‌های عاشوره را پر می‌کردند. خاله جوریه که نزدیک اجاق ایستاده بود گفت: مامان بیچاره واقعاً بهت زده است. چه کسی فکر می‌کرد همه عاشوره ای را که برای مصطفی پخته بود در مراسم عزاداریش پخش کنند؟ خاله فریده بدون آنکه نگاهش را از روی یک لکه خیالی و مرموز روی کف آشپزخانه بردارد تأکید کرد: بله، زن آمریکاییش بهت زده شده. بیچاره، برای اولین بار در زندگیش میآید استانبول و شوهرش را از دست میدهد. چه وحشتناک! خاله زلیها که سیگار به دست پشت میز نشسته بود و به حرف خواهرانش گوش میکرد، زیر لب گفت: من فکر میکنم به آمریکا برگردد و آنجا دوباره ازدواج کند. میدانید که تا 3 نشه بازی نشه. اگر دوباره ازدواج کرد باید یک بار دیگر هم شانسش را امتحان کند. فقط سوالم این است که بعد از یک مرد ترک و یک ارمنی این بار قرعه به نام چه کسی میافتد؟ خاله جوریه پرسید: چطور میتوانی در مورد یک زن عزادار چنین حرفی بزنی؟ خاله زلیها آه کشید: عزاداری هم چیزی در حد باکرگی است. باید به کسی تقدیمش کرد که بیش از همه حقش است. هر دو خاله با بهت و حیرت به هم نزدیک شدند. در همین حال آسیا و آرمانوش در حالی که سلطان پنجم در طلب غذا دنبالشان میو میو می کرد وارد آشپزخانه شدند.
خاله زلیخا گفت: خواهرها، بیایید به این گربه چیزی بدهید تا همه آشوره ها را نخورده. اینجا خاله بانو که در 20 دقیقه گذشته در آشپزخانه سرگرم کار بود، چای دم می کرد، لیمو قاچ می کرد و بدون اینکه وارد گفتگو شود، حرفهای خواهرانش را می شنید. یک لحظه به سمت خواهر کوچک برگشت و گفت: یک کاری را باید همین الان انجام دهیم. در کمد را باز کرد. کارد تیز و بزرگی درآورد. یک پیاز برداشت و به 2 نیم تقسیم کرد. بعد نصف را برداشت و گرفت زیر دماغ خاله زلیخا. خاله زلیخا از روی صندلی بلند شد. چه کار میکنی؟ خاله بانو سر تکان داد. دارم کمکت میکنم گریه کنی عزیزم. نمیخواهی که مهمانها تو را اینطوری ببینند. هرچند هم که آزاد و رها باشی، باز هم باید در خانه عزادار 2 قطره اشک بریزی. وقتی که خاله زلیخا با پیازی زیر دماغ چشمهایش را بست، شبیه مجسمه آوانگاردی بود که شانسی برای به نمایش در آمدن در یک موزه معمولی ندارد. زنی که نمیتوانست اشک بریزد و پیاز به او کمک کرد. خاله زلیخا چشمان سبز یشمیش را باز کرد و دماغش را بالا کشید. چند قطره اشک ریخت روی گونه هایش. پیاز کار خودش را کرده بود. خاله بانو سر تکان داد. خب، حالا می توانیم به اتاق نشیمن برویم. مهمانان حتما از این صاحب خانه ها که مردهشان را تنها گذاشتند در تعجبند. این را خواهری گفت که یک زمانی با خاله زلیخا مامان بازی می کرد. برایش لالایی های من درآوردی می خواند. یک کارتون را بر می گرداند به جای میز و رویش بیسکویت می چید. قصه هایی تعریف می کرد که در آن همیشه شاهزاده به دختر زیبا می رسید. نوازشش می کرد و قلقلکش می داد. خواهری که هیچ کس چون او نتوانسته بود زلیخا را به خنده بیندازد. خاله زلیخا موافقت کرد و گفت: باشد، برویم. به این ترتیب خرامان به اتاق نشیمن رفتند. 4 خواهر جلو و آرمانوش و آسیا هم از پیشان. با قدم‌های آهسته به اتاق نشیمن پر از مهمان وارد شدند، جایی که جنازه در آن قرار داشت. روز روی یک پشتی گوشه اتاق نشسته بود. موهای بلندش با روسری پوشانده شده و چشمهایش از گریه باد کرده بود. بدن چاقش میان غریبه ها گیر کرده بود. همین که چشمش به آرمانوش افتاد، با تکان دادن دست او را به سوی خود خواند. روز پرسید: آمی، کجا بودی؟ ولی منتظر پاسخ نماند و سوالات بعدی را مطرح کرد. من که اصلا نمیفهمم اینجا چه خبر است. تو فهمیدی برنامهشان با جسد چیست؟ کی میخواهند خاکش کنند؟ آرمانوش که خودش هم اطلاع درستی نداشت، به مادر نزدیک شد و دستش را گرفت. مامان، مطمئنم که میدانند چه کار کنند. اما من زنش هستم. سر کلمه آخر مکث کرد. انگار خودش هم چندان اطمینانی به حرفش نداشته باشد. او را روی کاناپه بی پشتی گذاشته بودند. دستهایش با انگشتان شست در هم تنیده روی سینه قرار داشت. جایی که یک ورقه پولادی سنگین باید از ورم کردن جسد جلوگیری می کرد. 2 سکه نقره‌ای قدیمی روی پلک چشمش گذاشته بودند تا باز نشود. دهانش را با چند قاشق آب تبرک بسته بودند. در کاسه‌ای رویی چند عدد عود کنار سرش در حال سوختن بود. با اینکه همه پنجره‌ها کیپ بودند، هر چند دقیقه یک بار دود در اتاق بلند می‌شد. انگار جریان بادی نامعلوم از میان دیوارها به داخل نفوذ کند. دود به طور زیگزاگ از کنار دیوار برمی‌خاست و به شکل تکه‌های کوچک خاکستری در اتاق ولو می‌شد. گاهی هم به شکل حلزونی کنار جسد فرود می آمد. درست مثل عقابی که به دنبال طعمه به سمت پایین پرواز کند. بوی تند و تیز عود چنان شدید بود که چشم حاضران را پر از اشک می کرد. هرچند برای خیلی هاشان اهمیتی نداشت.
همینطوری هم در حال گریه بودند. در گوشه‌ای یک قاری معلول و در خود فرو رفته میان زنها پرس شده بود و همانطور که با صدای بلند قرآن می‌خواند بالا تنش را می‌جنباند. تلاوتش ریتم مخصوصی را دنبال می‌کرد. سرعت زیاد می‌شد و بعد یک باره سکوت می‌کرد. آرمانوش سعی می‌کرد تناقض شدید میان قاری ریزنقش و زنان چاق و درشت دور و برش را ندیده بگیرد. همانطور که دانسته تلاش می‌کرد به جای خالی انگشتان مرد نگاه نکند. قاری در هر دست فقط 1.5 انگشت داشت. آدم بی اختیار از خودش می‌پرسید که چه اتفاقی افتاده است؟ مادرزادی اینطور بوده یا بریده شده؟ حالا دلیلش هر چه که باشد، این ایراد باعث شده بود که زنان در حضور او اینطور احساس راحتی کنند. در کل کلید کمال در او همان نقصش بود. راز تقدس او در شر و فاجعه نهفته بود. او موجودی در مرز به حساب می آمد و مثل همه موجودات این چنینی چیزی ترسناک با خود داشت. در عین حال که یک مرد بود، طوری مقدس به نظر می رسید که نمی شد جنسیتش را به حساب آورد. چنان مقدس و در عین حال معیوب بود که نمی شد فناپذیر بودنش را ندیده گرفت. قاری معلول نیازی به انگشت برای ورق زدن قرآن در ذهنش هم نداشت. او همه سوره ها را از حفظ می خواند. بعد از تلاوت سوره مورد نظر، قاری برای یک لحظه سکوت کرد تا طعمی را که کلمات مقدس در دهانش به جا گذاشته بودند قورت بدهد. بعد شروع به تلاوت سوره دیگر کرد. درست همین اوج و حضیضها دل زنان عزادار را آب می کرد. هیچ کدامشان عربی نمی فهمیدند، اما چنان مشتاق شنیدن صدای قاری بودند که حتی وقتی می زدند زیر گریه و به حقحق می افتادند رعایت می کردند که صدایشان باعث مزاحمت نشود. البته خیلی هم آرام گریه نمی کردند. در هر صورت هیچ وقت از یادشان نمی رفت که در مراسمی معنوی شرکت کردند. کنار قاری پتیتما مثل آلویی خشک و پلاسیده و چروک خورده دومین جای مهم را اشغال کرده بود. هر تازه واردی دستش را می بوسید و به او تسلیت می گفت. اما هیچ معلوم نبود که چیزی از حرفهایشان را شنیده باشد. به بیشتر افرادی که دستش را می بوسیدند فقط نگاه می کرد. اما گاهی هم در پاسخ خودش هم سوالی مطرح می کرد. از دوستان و یا خویشاوندان نزدیک می پرسید: عزیزم، تو را به جا نیاوردم. که هستی؟ و به افراد کاملا غریبه می گفت: از جایت تکان نخور، دختر بی تربیت. و در میان سکوت توجه برانگیز و تذکراتی که دیگران را به سکوت وامی داشت، از قیافش چیزی دستگیر آدم نمی شد. فقط در اضطرابی پنهان پلک می زد. در این لحظات نمی دانست که چرا این همه آدم آنجا جمع شدند و گریه می کنند. دیوان در آرامش و زنان در جنب و جوش بودند. دیوان سفید و زنان به طور عمده سیاه پوش بودند. دیوان بی صدا و زنان در همهمه بودند. انگار برای زنده بودن باید درست خلاف آن که مرده است انجام داد. بعد از مدتی یک باره همه زنان از جا برخاستند و با خضوع و خشوع تعظیم کردند. با چهره‌هایی که از غصه و احترام و در عین حال از کنجکاوی سرشار بود. خارج شدن قاری معلول از اتاق را دنبال کردند. خاله بانو که او را مشایعت می کرد دستش را بوسید و در حالی که دوباره تشکر می کرد انعامش را داد. تازه قاری از اتاق بیرون رفته بود که جیغ تیزی هوای اتاق را شکافت. صدا از گلوی زن چاقی در آمد که پیش از آن کسی او را ندیده بود. صدایش اوج گرفت و در یک لحظه صورتش ارغوانی شد و تمام تنش به لرزه در آمد. وضعش چنان دردناک و درد و رنجشش چنان قابل لمس بود که دیگران با شرمی آمیخته به احترام نگاهش می‌کردند. زن از آن گریه‌کن‌های حرفه‌ای بود که پولش را قبلا داده بودند
تا به خانه عزادار بیاید و چنان معرکه‌ای راه بیاندازد که دیگران هم به گریه تشویق شوند. آرمانوش در میان دسته عزاداران ناشناس در این حالت حتی مادرش هم به نظرش غریبه می آمد. دید که چطور زنان موجوار می آیند و می روند. با هماهنگی کامل و منظم مهمانان قبلی جایشان را به تازه واردین می دادند. یک دسته کلاغ روی نیمکت، کاناپه و تشکچه ها چنان تنگ هم نشسته بودند که شانه هایشان با هم تماس داشت. در سکوت به هم سلام می گفتند و همه این زنانی که در تنهایی ساکت به نظر می رسیدند اما به هنگام عزای همگانی این طور پر سر و صدا بودند، با صدای بلند گریه می کردند. تا اینجا آرمانوش چند رسم عزاداری را یاد گرفته بود. مثلا در خانه عزادار چیزی پخته نمی شد. به جایش هر مهمان یک سینی پر از غذا با خود می آورد. در آشپزخانه کوهی از دیگ و تابه روی هم جمع شده بود. نمک، گوشت و الکل را از جلوی چشم برداشته بودند و از بوی تحریک کننده شیرینی و کیک خبری نبود. در کنار عطرها و بوها صداها هم کنترل می شد. موزیک قدغن بود، نه تلویزیون و نه رادیو. همراه با یادآوری جانی کش، آرمانوش در پی یافتن آسیا چشم گرداند. او را میان حلقه‌ای از همسایگان پیدا کرد. سرش را بالا گرفته بود و در حالی که با حواس پرتی داشت با مویش بازی می کرد، نگاهش به جسد بود. آرمانوش تازه می‌خواست به سمت او برود که دید خاله زلیحا آمد و کنار دخترش نشست و با چهره‌ای غیر قابل نفوذ سر به گوش دختر برد و پچ پچ کرد. جسد روی پشتی قرار داشت. در میان گریه و زاری تمام نشدنی زنان عزادار، آسیا که صورتش یک باره مثل گچ سفید شد نشسته بود. بدون آنکه مستقیم به مادرش نگاه کند گفت: من که باور نمی کنم. زلیحا زیر لب گفت: نیازی هم نیست، اما بالاخره به این نتیجه رسیدم که به تو یک توضیح بدهکارم و اگر حالا نگویم زمان دیگری برای این کار نخواهد بود. او مرده است. آسیا آهسته برخاست و به جسد چشم دوخت. با دقت و تمرکز نگاه کرد. می‌خواست از یاد ببرد این جسد که با صابون سبز دافنه شسته شده و در 3 حوله چلوار پیچیده شده، این جسد که حالا بی حرکت زیر صفحه پولادی و 2 سکه قدیمی نقره قرار دارد، این جسد که آب تبرک رویش پاشیدند و با بوی عود معطر شده، پدر او بود. پدرش، داییش، پدرش، داییش. نگاهش را از جنازه برداشت و در اتاق گرداند تا خاله زلیحا را دید که حالا دیگر در عقب اتاق نشسته بود و نمیخواست بی‌تفاوتی‌اش را حتی با پیاز بپوشاند. آسیا همونطور که به او خیره شده بود فهمید چرا مادرش با اینکه خاله خوانده شود مخالفتی نداشت. خاله‌اش، مادرش، خاله‌اش، مادرش. آسیا یک قدم به پدر مرده‌اش نزدیک شد. یک قدم و بعد یک قدم دیگر و باز هم نزدیکتر. همان وقت بوی دود غلیظ در اتاق پیچید. صدای گریه روز از جایی می آمد. مثل همه زنان در این زنجیر بی پایان از سر درد اشک می ریخت. همه‌شان با واکنش‌ها و رفتارشان به هم پیوسته بودند. سرگذشت تک تکشان حالا چه می‌خواستند یا نه با دیگری پیوند خورده بود. از پس هر ناله مکسی کوچک می‌آمد. شاید در جمع عزاداران کسی بود که نمی‌خواست با دیگران هم صدا شود. آسیا زیر لب گفت: بابا. قاری می‌گفت: اول کلمه بود، پیش از هر چیز دیگر. در مورد پدرش درست عکس این قضیه صادق بود. یکی بود، یکی نبود. خیلی وقت پیش در سرزمینی دور، جایی که آبکش روی کاه،
الاغ جارچی و شتر سلمانی بود. وقتی که من از پدرم بزرگتر بودم و گهوارش را تکان می دادم و صدای گریه‌اش را می شنیدم، وقتی که دنیا وارونه بود و زمان مثل یک چرخ می چرخید و می چرخید، طوری که آینده از گذشته پیرتر می شد و گذشته مثل مزرعه‌ای بکر و دست نخورده. یکی بود، یکی نبود. مخلوقات خدا به اندازه دانه‌های گندم فراوان بودند و زیاد حرف زدن گناه بود، چون آدم می توانست چیزهایی را تعریف کند که به خاطر نمی آورد و چیزهایی را به خاطر بیاورد که نباید تعریف می کرد. سیانور ترکیب بیرنگی از نمک پتاسیم و اسید است. به شکر می ماند و به راحتی حل می شود. برعکس خیلی از مواد ترکیبی دیگر بودار است. بوی بادام می دهد. بادام تلخ. وقتی که کاسه عاشوره با دانه انار و سیانور تزیین می شود، دومی به زحمت قابل تشخیص است، چون بادام تلخ هم یکی از مواد است. شازده زهرمار با صدایی گرفته و لبخندی برخورنده که انتظارش می رفت گفت: بانوی من، چه کردی؟ در روند طبیعی حوادث دست بردی. خاله بانو لبهایش را روی هم فشار داد. بله. و چهرهش غرق اشک شد. درست است. من عاشوره را به او دادم. اما کسی که تصمیم به خوردن گرفت خودش بود. ما هر دو بر این باور بودیم که این کار بهتر است. خیلی محترمانه تر از زندگی کردن زیر سنگینی بار گذشته است. خدا مرا نخواهد بخشید. من برای همیشه از دنیای مؤمنان رانده شدم. دیگر پایم به بهشت نمی رسد. مستقیم راهی جهنم می شوم. اما خدا بهتر می داند که اصلاً پشیمان نیستم. عسلبانو با بیچارگی سعی در آرام کردن سرورش داشت. شاید تا آخر دنیا در برزخ بمانی. با دختر ارمنی چه خواهی کرد؟ راز مادر بزرگش را به او خواهی گفت؟ نمیتوانم. خیلی سخت است. از آن گذشته حرفم را باور نمی کند. شازده زهرمار گفت: زندگی مجموعه‌ای از حوادث است. خاله بانو کشو را باز کرد و گل سینه انار یاقوت نشان را درآورد. قصه را نمیتوانم برایش بگویم، اما این را به او میدهم. مادر بزرگ شوشان، صاحب اصلی این گل سینه، کسی که از ریشه درآورده شده بود، کسی که هر بار با شروع یک بخش جدید از زندگی نامی تازه می گرفت. شوشان استانبولیان به شرمین 626 بدل گشت. بعد نوبت شرمین کازانچی رسید و سر آخر تبدیل به شوشان چکمکچیان گشت. با هر کدام از این نامها بخشی از او برای همیشه از دست رفت. رضا سلیم کازانچی یک تاجر زرنگ بود، یک شهروند که خودش را با شرایط هماهنگ کرده بود و در نوع خود یک شوهر خوب. او آنقدر باهوش بود که فهمید جمهوری جوان ترکیه به پرچم فراوانی برای تزیین سرزمین پدری نیاز دارد. از دیگسازی به ساخت پرچم رو آورد. همین او را به یکی از مرفه‌ترین و پولدارترین تجار استانبول بدل کرد. اولین باری که گزارش به پرورشگاه افتاد، می‌خواست با مدیر آنجا درباره یک قرارداد صحبت کند. در آن راهروهای تیره و تار، دخترک ارمنی را دید که تازه مسلمان شده بود. طولی نکشید که فهمید او خواهرزاده مردی است که او در این دنیا از همه بیشتر تحسینش کرده. استاد لوون، مردی که به او هنر دیگسازی را آموخت و وقتی که بچه فقیری بیش نبود او را نزد خود پذیرفت. فکر کرد حالا وقت آن رسیده که دینش را ادا کند. اما وقتی که پس از بارها دیدار از دختر تقاضای ازدواج کرد، فقط ادای دین نبود، عاشقش شده بود. شک نداشت که دختر همه چیز را از یاد خواهد برد. شک نداشت که اگر با او خوب رفتار کند،
اگر عاشقانه دوستش داشته باشد و اگر یک فرزند و خانه‌ای زیبا به او بدهد، گذشته را ذره ذره از یاد خواهد برد و زخمهایش التیام خواهد یافت. او فقط به زمان نیاز داشت. برای خودش دلیل می آورد که وقتی زنان خودشان بچه دار شوند، دیگر نمی توانند بار گذشته را به دوش بکشند. وقتی خبر رسید که زنش او را ترک کرده تا با برادرش به آمریکا برود، اول نمی توانست باور کند و بعد از او متنفر شد. شوشان از تاریخچه خانواده کازانچی و از خاطره پسرش ناپدید گشت. برای پسر شوشان حالا دیگر اهمیتی نداشت که لوون یا لوونت نامیده شود. او تبدیل به مردی تلخ شد. همانقدر که در بیرون از خانه مؤدب و مهربان بود، در خانه و با بچه‌هایش، چه دختر و چه پسر، بسیار بیرحمانه رفتار می کرد. سرنوشت خانواده ها به نحوی با هم مخلوط می شوند. آنچه بر سر نسل گذشته آمده در زندگی روزمره امروز نقش بازی می کند. گذشته همه چیز هست جز چیزی که گذشته باشد. اگر لوونت کازانچی اینقدر تلخ نمی شد، اینقدر خانواده‌اش را زیر فشار نمی گذاشت، شاید مصطفی تبدیل به یک آدم دیگری می گشت. اگر شوشان در سال 1915 بر اثر اتفاقاتی که افتاد یتیم و تنها نمی ماند، آیا امروز آسیا حرامزاده می شد؟ زندگی مجموعه‌ای از حوادث است، حتی اگر برای کشف این واقعیت به یک جن نیاز باشد. غروب خاله زلیحا به حیاط رفت، چون آرام نمیخواست وارد خانه شود. ساعتها همانجا به انتظار مانده و تمام سیگارهایش را کشیده بود. برایت چای آوردم. باد بهاری که چهره خاله زلیحا را نوازش می‌کرد، بوی تند دریا را با خود داشت و بوی علف تازه و بوی شکوفه‌های بادام استانبول که هنوز باز نشده بودند. آرام پاسخ داد: ممنون عزیزم، چه استکان زیبایی. خاله زلیحا استکان را در دست چرخاند و وقتی آن را شناخت صورتش روشن شد. خوشت می آید؟ عجیب نیست؟ می دانی همین حالا به فکرم رسید؟ این سرویس را 20 سال پیش خریده بودم. به راستی عجیب است. آرام پرسید: چه چیزی عجیب است؟ و اولین قطرات باران را بر پوستش احساس کرد. خاله زلیحا گفت: هیچ چیز. و صدایش را پایین آورد. فکر نمی کردم که سرویس استکان اینقدر دوام بیاورد. مدام می ترسیدم که به راحتی بشکنند. اما شاید سالم ماندند تا داستانها تعریف کنند. حتی استکانها همین کار را می کنند. همان وقت سلطان پنجم هم با شکم پر و چشمان خوابالود از خانه بیرون زد. یک بار دورشان چرخید و بعد خود را کنار خاله زلیحا گلوله کرد. مدتی با لیس زدن خودش سرگرم بود، اما بعد دست از کار کشید و به دور و بر نگاه کرد تا دلیل به هم خوردن آرامش خود را پیدا کند. به جای پاسخ یک قطره آب ولرم روی دماغش افتاد. قطره بعدی به سرش خورد. گربه با بدگمانی برخاست و پیش از آن که دوباره راه خانه را در پیش بگیرد، کش و قوسی به بدن داد. یک قطره دیگر و او سرعتش را زیاد کرد. شاید قانون را نمی شناخت. شاید صاف و ساده نمی دانست که نباید به چیزی که از آسمان می رسد نفرین فرستاد، حتی اگر باران باشد. خب دوستان گل، این هم قسمت پایانی رمان زیبای حرامزاده استانبولی نوشته الیف شاپاک. امیدوارم از شنیدنش لذت برده باشید و از اینکه با من تا اینجا همراه بودین خیلی خوشحال و سپاسگزارم. این رمان خاطرات زیادی رو در من زنده کرد و میدونم که برای شما هم همینطور بوده.
چیزهایی که درباره مراسم عزاداری و اینا گفتش که اصلا کامل ما توش زندگی کردیم. درباره استانبول حرف میزد. من خودم فکر می‌کردم داره دقیقاً تهران رو توصیف میکنه. میخوام بگم که این خانم الیف شافاک چقدر با روحیات و اخلاقیات جامعه شرقی و ترکیه آشناست. دقیق اون جزئیات رو دیده، به خاطر سپرده و خوب نوشته دربارش. منتظر نظرات زیبای شما هستم. مثل همیشه لایک و معرفی کانال رادیو شبانه و توصیه این ویدیو به دوستان خودتون رو فراموش نکنید. رادیو شبانه جایی است برای شنیدن صدای همه شما.